میرسد فارم به گوشم الله های مادرم را یاد میکنم. بسیار تنها حس میکنم خودم را و همه چیز هم سببی ایجاد شدن یک ترانه غمگین در واسه مادر میشود. همیشه تنتان صحت، خاطرتان جمع و دلتان بیغم باشد. همیشه صحت و سلامت باشم، صاحبان هر یک خانواده باشم. همه سخنهای نیک را گویم هم برای مادر. قلبی من دیوانه شد، از خودم بیگانه شد، حالم بر مادر نگوید. لیکن غیرت پیدا کردن در کار که می دستاشون رو بوسه کردن، می سخن رو به چشمشون گفتن. با یگانه همراهی من در جهان، صفای روح و روانم. اقلا یک بیت گفته است برای آن که خودی مادر شیر است. نسل فرزندم ببینی مادری جان مادرم. و مژگان خاک پایش را بروبید که جنت زیر پای مادران است. فدای یک نگاهت من بمیرم پیش پایت، من بمیرم پیش پایت من. آچه جان اگر گفتوان شوم، قابل و دانا شوم. جنتی دنیای من جان مادرم. مادری خوشبخت تاجیک بهر ملت پیش وازاد، با دعای مادرش گشت پیش و فردی خدا داد. روزی شادی توی مادر مبارک با. حضور مبارک روز مادر و بهار نازنین به همه مادران و خواهران ارجمند خجسته باد. روز مادر مبارک، فرشته های روی زمین. مادر بخوان صدای تو را بوسه میزنم، دستانی با صفای تو را بوسه میزنم. مادر اگر دوباره بیایی به سوی من، یک عمر خاکی پای تو را بوسه میزنم. یک عمر خاکی پای تو را بوسه میزنم.